در قسمت امروز با شخصیتی آشنا میشیم که در قلب این شهر زندگی میکنه. مهرزاد، یک ماجراجوی شجاع که سعی میکنه تا پیچ و خم‌های زندگی شهری رو از درون یک آپارتمان کوچیک طی کنه. مهندس و یوتیوبر پارت تایم که متنفر تو این خونه کوچیک و شلوغ زندگی کنه. تقریباً 2-3 سالی میشه که آمدم توی این شهر. توی این مدتم فکر کنم 3 بار تا حالا خونم رو عوض کرد. کارم ریموته، واسه همین بیشتر تایممو تو خونه میگذرونم. یعنی تقریباً از کل مدت روز که بیدارم شاید مثلا 1-2 ساعتشو بیرون باشم. بعضی روزا هم که کلشو توی خونم. واسه همین دوست دارم خونم یه جایی باشه که یه ذره محیطش گرم باشه، نورش یه جوری باشه که بعد مدت طولانی کار خسته نشم، کلافه نشم. دوست دارم یه عالمه گل و گیاه تو خونم باشه. یعنی همیشه از بچگی دوست داشتم گیاهو. خیلی به نظرم خونه رو شاد میکنن. خیلی هم تر و تمیزی واسم مهمه. دوست دارم همه چی تمیز باشه. استایلمو بین مینیمالیست و فرنچ کانتری توصیف میکنم. بوهمیانم. کسی قرار بود بیاد؟ کی هستی؟ I'm Batman. هوا تاریک شده. شهر شاید خوابیده باشه. اما من بیدارم. چون شهر به من نیاز داره. من بتمنم و پشت دوربین دستیارم رابینه و اینجا بتمن ریبیلزه. They can't see me like Houdini, move discreetly. I go poof. They can't see me like Houdini, Lamborghini. It go poof. They can't see me like Houdini, move discreetly. I go poof. They can't see me like Houdini, Lamborghini. It go poof. Yellow polka dot bikini with the sea breeze. 100 proof. First they meet me, then they treat me, then they leave me. I'm like, oops. I'm too sneaky, I'm too cheeky, I'm too freaky. They like, oof. If you feel me, I'm a sweetie, don't believe me. It's the truth. They can't see me like Houdini, move discreetly. I go poof. They can't see me like Houdini. توی این چند سال من و رابین بدترین ها رو دیدیم. ولی امشب ما اینجاییم که با سخت‌ترین مأموریتمون روبرو بشیم. مشکلاتت چیه؟ مشکل اساسیم که یعنی خیلی کوچیکه. ولی نه کاری که نمیشه واسن کرد. از اون بگذریم جواب تقصیر. مثلا یه چیز زشت گنده‌ای بعد برداشتن گذاشتنش جلوی در خونه. در میای تو اولین چیزی که تو این خونه می‌بینی همینه. بعد معمولا چیزا رو تو زیرزمینی میذارن، یه جای مخفی میذارن. اینجوری در میام تو احساس میکنم وارد دخمه شدم، وارد زیرزمین شدم، احساس خفگی بهم دست میده. خب کاری که من میتونم واسه بکنم اینه که کلاً بذارم این دیوار رو خراب کنم. بعد هم فضای خونه باز میشه، هم دیگه از شر این جبه تقسیم راحت میشی. خونه اجاره‌ایه. ایده دیگه هم که دارم اینه که این دیواره که خراب کردن فضا باز شد، یه دونه جزیره واسه اونجا میذارم. مشکل بعدیم این پنکه است. هیچ موقع ازش استفاده نمی‌کنم. بعد سقف‌های خونه خودشو کوتاهه، خونه خفه است. اینم زدن اومده پایین‌تر.
اصلا نمیدونم این مال چه سالیه، مثلا آدم ها از اینا دیگه استفاده میکنن یا نه. خب ما میتونیم پنکه هم بکنیم، جاشون یه لوستر بزرگ قشنگ آویزون کنیم. به نظرم خیلی شیک میشه خونه فضا. لوستر چی؟ لوستر دوست داری؟ مشکل بعدی این مبله. مشکلی که باش دارم اینه که کوچیکه واسه بیشتر از یه نفر آدم. یعنی اگه بیشتر از یه نفر بخوان روی بشینن با هم دیگه تلویزیون نگاه کنن یا بخوان کار کنن، غذا بخورن، هرچی، خیلی جاشون تنگه دیگه نمیتونن. بعد این سطح نشیمنگاهش هم خیلی کوتاهه، اذیت میکنه. خب مشکلات مرزا رو شنیدیم، بریم که حلشون کنیم. به آدم ها کمک میکنم که خونه های کروکثیف و زشتشون رو قشنگتر کنن، بیشتر دلشون بخواد توی زندگی کنن. آره، پیمان کارم. نمیدونم خیلی وقته که این کارو میکنم، ولی درست یادم نمیاد دقیقاً چند وقته. درآمدش هم بد نیست، مثلا از اوبر بیشتر. مثل اینکه مرزاد علاقه زیادی به گیاه داره. بعد همونجوری که میبینین گیاهاش خیلی به طرز عجیبی رشد کردن، خیلی بزرگ شدن. ما اول باید این گیاها رو یه خورده هرس کنیم، بهشون سر و سامون بدیم که اینقدر فضای زیادی نگیرن تو خونه. یه چیز دیگه هم که مشکله که فضای خونه رو گرفته این میزه. این میز خیلی بزرگه، یه بخش زیادش هم خالیه همینجوری که میبینید. ما میتونیم از شر این میزه خلاص شیم، به جاش یه دونه شلف بذاریم زیر پنجره، گیاها رو بذاریم تو اون که هم فضای کمتری بگیره، هم گیاها نور بهتری دریافت کنن. حالا میگن که ای‌های جای همه شغلا رو قرار بگیره، ولی من حس میکنم کاری که انجام میدم خیلی خاصه. یعنی بتمنی که شبا بیاد خونه‌های مردم رو درست کنه، خیلی با اینکه خیلی داره سریع پیشرفت میکنه، ولی فکر میکنم خیلی بیشتر از اون طول بکشه تا بتونه جای منو بگیره. یه ذره میترسم، نمیدونم چی میشه، من اصلا بلد نیست. همینطوری که میبینید رابین سخت مشغول کاره، من دارم بهش نظارت میکنم. مشکلات که زیاد داره کارم. یکیش مثلا همین یونیفرممه، مثلا همین نقابم یه چیزیه که همیشه رو صورت همه جا چشمو میگیره، بعد بعضی وقتا دیگه واقعا اعصابم خورد میکنه، خیلی وقتا هم سردرد میگیرم چون این همه جا چشمه، اینجاهاش یعنی وقتا چشمو میگیره. چطور پیش میره کار؟ خیلی سخته. یعنی ما برای خدمت به مردم دستتو بردار از روم. و اینکه دیگه از مشکلات هم اینه که کارمون تو شب همیشه. بعد حواسمون باشه که خیلی سر و صدا نکنیم، همسایه‌ها یهو نیان در خونه ها بگن چه خبرتونه دارین سر و صدا میکنیم. و حواسمون به این چیزا هم باشه دیگه. چاره دیگه ندارم چون تنها وقتی که تایمم خالیه همین شبه. روزا که تا ساعت 5-6 سر کار دیگه هم، بعدش تایمم آزاده که میتونم به این یکی کارم برسم. واسه سوراخ صداشخال بزرگ بود مرزاد رفت هیچ گوشتی بیاره یکم بیشتر بازش کنیم. اما در اون سمت شهر مرزاد برای اینکه خونه تنگ و در هم ریختش رو به پناهگاه آرامش تبدیل کنه بیکار ننشسته و تصمیم میگیره تا تعدادی از اساسیه مورد نیازش رو خودش بخره. دنبال چیم؟ دنبال ایده ایم.
اینکه اینجاها بچرخیم نگاه کنیم یه ایده تو ذهنمون بیاد که چیکار کنیم با خونه. بعد اگه یه ویژنی داشتیم یه اومد چیزاشو بخریم ببریم. برنامه مشخصی نداریم، اومدیم که همینجا تصمیم بگیریم. این کارهایی که برای ایده گرفتن میکنن اسمشون چیه؟ یا مثلا من از این میکاپ آرتیستا دارم، مثلا میخوان میکاپ کنن میرن تو طبیعت رنگا و اینا رو نگاه میکنن که ایده بگیرن چه رنگایی رو با هم ترکیب کنن. چیه؟ جعبه؟ من بچه که بودم تازه از اینا اومد که چیزای پارچه‌ای بودن که باز می‌شدن شکل یه جعبه می‌شدن، بعد زیپ داشت سرشون. بعد خیلی با اینا آدم‌ها حال می‌کردن. ما کل فک و فامیلمون رفتن یه عالمه از اینا خریدن، هیچ چیزاشون می‌ذاشتن تو اینا که کمتر جا بگیره بکنن، مثلا تو انباری. این مثلا هموناست مدل جدیدش. مثلا ممکنه الان از اینا مد شده باشه، مثلا یا همه از اینا خریده باشه. مثلا کره زمین الان گردن یه چیزایی هم دارن. مثلا صورتی کجاست؟ نمیدونم، اینجا صورتی ها زمینن، آبی ها که آبه دیگه. خیلی فقط میخواد نشون بده که آبهای زمین زیادن، چیز دیگه رو نمیخواد این یاد بده. و اینکه زمین واقعا گرد نیست، چون اینم واقعا گرد نیست. زمین واقعا گرد نیست؟ نه. چی؟ نه زمین گرده. کره کامل نیست، منظورم اینه. من تا اونجا که محورش کجه یادمه. چی جاسودیه به نظرم، یا مثل این چیزا که توشون حلقه و اینا میذارن، اینطوری میتونی بعد میگه الان نمیخواد با من ازدواج میکنی. اینا به همین هیچ ایده‌ای نمیدن. کفشش علکیه؟ کفشم واقعا؟ چی علکی هم؟ یعنی اومدن گفتم برای اینکه این دکور بچینیم ببینیم چند جفت کفش بخریم. آره بکنم. اینا هم میشه خرید؟ نه فکر نکنم. الان چشتو گرفتن اونا؟ من خیلی تو ذهنم سوال ایجاد کردم. حسابه که وزنه است، یعنی هم میشه اگه سنگین نیست، وزنه است که اینطوری برمیدارن. آب بریزی توش سنگین میشه، وزنش رو میتونید تنظیم کنید. چقدر بامزه. چند لیتریه؟ 4 لیتر. 4 لیتر؟ چگالی آب چند بود؟ 1000 کیلوگرم یه متر مکعب، یعنی تقسیم بر 1000 1 کیلو، هر لیتر 1 کیلوگرمه. آره یعنی 4 کیلو. اوکی، یه وزن 4 کیلویی در میاد توش. کجا با بذاریم؟ آشپزخونه؟ مثلا اینجا نشستی بعد موهات رو داری درست میکنی، اینجا باید چند خوشحاله اینجا مایتابه رو در میاری میذاری اینجا هم باید یه دون گاز باشه. تخم‌ها رو میش کنی توی این سوشم دیگه آشغالی اونجا همه چیه؟ آشغالی آره. تخم‌ها رو نیست ولی با گاز. من چه دلیلی میتونست داشته باشه که این زیر صندلی باشه؟ بذار سر جاش. گشنم تخم‌ها رو هست. تالایش که تو خونش جا کره‌ای داشته باشه. اصلا ایده‌ای ندارم جا کره‌ای چیه. کره رو میذارن اینجا؟
اینا میزنن روش که آلودگی جذبش نشه. خواستن استفاده کنن برمی‌دارن، کره میبرن، میزنن اونو در کره میبرن. اگه خونم خیلی تکمیل بود، همه چی داشت، جا کره‌ای میگیم. جا کره‌ای می‌خریدم. ولی خیلی چیزای دیگه هست قبل جا اولویت کره‌ای لازم بخرم. یه رو مبلی بهتر پیدا کردم. دستگیر آشپزخونه است. خیلی بزرگه. چه دستگیره اینقدر؟ نمیدونم تو بخش آشپزخونه روش چی نوشته خب؟ روش ننوشته به چه دردی میخوره، ولی من اینو میخوام. رو مبل استفاده کنم نمیشه؟ هر کاری میتونی بکنی. خیلی قشنگ نیست منظر تو؟ چرا؟ نظر تو بگیره؟ با منظر چه جورابه. در حالی که مرزاد دنبال ایده است، در اون سمت بتمن و رابین سخت برای تحقق خونه رویاهای مرزاد تلاش میکنن، ولی کار اونقدر هم راحت پیش نمیره. ما تصمیم گرفتیم برای اینکه مرزاد بتونه دید بهتری از روی مبل جدیدش به تلویزیون داشته باشه، جای تلویزیون رو عوض کنیم. از اون دیواری که قبلا بود برش داریم، بیایم بزنیمش رو این. توی این مرحله از کار ما تصمیم گرفتیم که برای راحتی بیشتر مرزاد و اینکه دید بهتری از روی مبل جدیدش به تلویزیون داشته باشه، تلویزیون رو از روی دیوار اونوری جابجا کنیم، بیایم بزنیم رو این دیوار. چرا این میخندی؟ من باید شوخیم؟ مشکلی که ما باش برخوردیم اینه که تمام دیوارای این خونه چوبی و خیلی نازکن. واسه ما مطمئن نیستیم که این دیوار بتونه وزن تلویزیون رو تحمل کنه، بتونه تلویزیون روی خودش نگه داره. ما این دیوار رو سوراخ کنیم، بعد تازه فهمیدیم که همه جای دیوار رو نمیشه سوراخ کرد. یه نقاط خاصی از دیوارن که میشه سوراخشون کرد و اون نقاط جایین که وقتی که خونه رو ساختن این چوباشو زدن، همه جا که چوب نزدن، یه جای وسط چوبا خالی بوده، روی اون چوبا فقط میشه سوراخ کرد. بعد ما باید جای چوبا رو شناسایی کنیم که میگن که باید اینطوری بکوبی هر جا که صفر بود. این مثلا این چه سفته؟ مگه اونجا رو شناسایی نکردیم؟ واسه پیدا کردن محل این چوبا دستگاهش هم وجود داره که اینجوری میگیرن جلوی دیوار بوق میزنه، ولی الان دیگه خیلی دیر وقته، هیچ مغازه‌ای باز نیست. واسه ما مجبوریم الان با توجه به حواس خودمون محل چوبا رو پیدا کنیم. شنل کار خودم نیست، ولی نقاب و با رابین با هم دیگه درست کردیم خودمون. این مقواشو گرفتیم با چسب، اگه که کسی لازم داره خوشش میاد حتما میتونه بهمون سفارش بده. یا آنلاین شاپ داریم، قیمتش هم خیلی مناسبه. حیوونا خوشحالم میکنن، مخصوصا گربه ها. نه خیلی راضی نیستم شاید که 2 تا شغل دارم که سخته بالاخره زندگی. فکرم نمیکنم آدمای زیادی باشن که از زندگیشون راضی باشن. یعنی حالا بجز اون درصد خیلی کم، منم خیلی خاص نیستم دیگه مثل بقیه آدما. سعی کنیم یه مبلی رو انتخاب کنیم که اون خواسته هایی که اون مشکلاتی که مبل قبلی داشت رو برطرف کنه. اولین چیزی که در نظر گرفتیم این بوده که مبل به از کافی بزرگه.
خیلی به اندازه بیشتر از کافی بزرگه. دومی هم رنگشه که رنگشو دوست نداشت، میگفت به نظرش خیلی دلمرده است. واسه همین یه مبل زرد رنگ ما انتخاب کردیم. بتمن سنگین ما 5-6 ساله که رابین رو میشناسم. تقریبا از همون موقع همکاریمون رو با هم شروع کرد. رابین خیلی کار کردن باش لذت بخشه. آفرین رابین. با هم دیگه یه دانشگاه میرفتیم، بعد هم دانشکده‌ای هم بودیم. ولی اولاش مثلا چند ماه اول ندیده بودمش اصلا. بعد دوستام اشاره کردن که فلانی رو دیدی؟ بعد من گفتم نه. بعد فهمیدم که وجود داره. کارشناسیمو که مهندسی شیمی بودم، ارشدم هم رفت به کارشناسی نداشت، بایوسیستم انجینیرینگ بودم. چیزی که بیشتر از همه تو رابین دوست دارم اینه که یه جوری مشکلاتش رو حل میکنه. یعنی مثلا خیلی بزرگ نیستم واسش مشکلات. بعضی وقتا اینجوری میشه که یه خورده ناامید میشه، ولی مثلا من هیچ موقع ندیدم که نتونه مشکلاتش رو حل کنه. به منم کمک میکنه توی زمینه دیگه. مثلا منم وقتایی که یه مشکلاتی دارم خیلی مثلا ناامید میشم یا من دیگه نمیتونم این کار رو هیچ موقع انجام بدم، به منم کمک میکنه که بتونم مشکلاتم رو حل کنم. چیزای خطرناک رو همیشه سریع بکنین از ابزارتون. مثلا اینکه مثلا تفنگ رو وقتی نمیخواین دیگه استفاده کنین تیراشو در میارین. دریل هم وقتی دیگه نمیخواین استفاده کنین سرشو در بیارین، چون با این سوراخ که کارتون نمیتونه بکنه، ولی با این تیزی متوجهن دیگه منظورت. بالاخره پس از روزها تلاش خستگی ناپذیر، لحظه‌ای که همه منتظرش بودیم فرا رسیده. جایی که رویاها به واقعیت تبدیل میشن و همه تلاش‌ها و جزئیات با شکوه تمام آشکار میشن. بیا موزت باید باش اینجا بله. خب آمده ای؟ آره. با شماش معکوسه هم چشم‌بندتو برمیده. 3 2 1. شت اینجا خونه من نیست. چقدر همه چی عوض شده. چقدر میز تلویزیون خوب شده. من دیگه فیگرام توی این نور خیلی جلوه دارن. باورم نمیشه. Mountain shadows stretching long and thin on these paths where sorrow's tale begins. The night air heavy can't shake your ghost. Our love's echo what I miss the most. Each brook's babble like خیلی عوض words شده، خیلی we تغییر say. کرده. من هیچ موقع فکر نمی‌کردم این خونه انقدر پتانسیل بهتر شدن داشته باشه. مثلا چیدمان رو که عوض کردن فضای خونه باز شده. بعد این رنگایی که انتخاب کردم واسه فرش و مبل و اینا خیلی با رنگ گیاه هارمونی خوبی داره. کلاً توقع نداشتم که انقدر این خونه عوض شه. خب حرف آخر نداری که به بتمن بزنیم؟ بتمن تو یه بار دیگه شهر رو نجات دادی.